با سلام، سامره هستم از کانال آلمانی آنلاین. به کانال من خوش اومدین. امروز میخوایم با همدیگه اولین جلسه یادگیری زبان آلمانی رو شروع بکنیم. اما قبل از شروع کار دوست دارم که نکاتی رو در مورد یادگیری زبان آلمانی خدمتتون عرض کنم. همونطور که میدونین زبان آلمانی یکی از زبانهای سخت هست و شاید در شروع کار یکم سخت به نظر برسه. جلسات اول، دوم، سوم ممکنه یکم سخت به نظر برسه. میخواستم فقط این نکته رو بگم که هیچ وقت تسلیم نشید، ادامه بدید و رفته رفته وقتی که بیشتر یاد میگیرید، با کلمات بیشتری آشنا میشید، براتون شیرین‌تر میشه، جذابتر میشه. و اینکه حتما باید هدف داشته باشیم برای این کار. اگه ما هدف داشته باشیم، این هدف باعث ایجاد انگیزه میشه. از خودمون سوال بکنیم که چرا میخوایم زبان آلمانی رو یاد بگیریم، هدفمون چیه. این باعث میشه در ما انگیزه ایجاد بشه و انگیزه به تبع باعث میشه که ما تسلیم نشیم، تسلیم حالا اون سختی‌هایی که شاید در ظاهر سخت به نظر برسه ولی رفته رفته یه گرایشی ایجاد میشه، یه بالاخره اون جذابیت های خودش رو این زبان نشون میده و این گرایش رو پیدا میکنیم که ادامه بدیم. دوست داریم هر روز چیزهای جدیدتری یاد بگیریم، کلمات جدیدتری یاد بگیریم و برامون جذابتر میشه. من میتونم این قول رو بهتون بدم که طبق متدهای به روز کتاب‌هایی که اینجا در مدارس آلمان تدریس میشه پیش بریم، اما به خاطر رعایت حق کپی رایت صفحات کتاب‌ها رو نمیتونیم تو ویدیوها نشون بدیم. خب قبل از اینکه بپردازیم به مبحثمون، دوست داشتم اینو بگم که ما قراره که امروز از پایه شروع کنیم زبان آلمانی رو. میخوام امروز توی این ویدیو باهاتون همه حروف الفبای آلمانی رو کار کنم. خب اومدیم سراغ تخت سیاهمون، شروع میکنیم بدون اتلاف وقت درسمون رو. امروز درس اوله و شروع میکنیم از اولین حرف زبان آلمانی که حرف آ هست. آی بزرگ و آی کوچیک. در زبان آلمانی این حرفی که من اینجا الان نوشتم آ خونده میشه، یعنی تلفظش آ هستش. در انگلیسی این حرف ای خونده میشه و ما نباید با انگلیسی اینو اشتباه بگیریم، باید اینو آ تلفظ کنیم. در انگلیسی این ای هست ولی در آلمانی آ تلفظ میشه. حرف بعدی ب هست، ب بزرگ و ب کوچیک. آ ب. حرف بعدی سه هست، سه بزرگ و سه کوچیک. علت این که دارم با زبان انگلیسی مقایسش میکنم به خاطر اینه که در واقع بعضی مواقع، نه همیشه، مقایسه با زبان دیگه باعث میشه که بهتر ما به ذهنمون بسپریم اینو. خب حرف بعدی د هست، د بزرگ و د کوچک. پس شد آ ب س د، نه A B C D. این میشه انگلیسی. در انگلیسی ما اینجوری میخونیم حروف رو تلفظ میکنیم، در آلمانی میشه آ ب س د. حرف بعدی ای هستش، نه ای. ای بزرگ، ای کوچک. در زبان آلمانی این حرف ای تلفظ میشه، در انگلیسی ای هستش. در زبان آلمانی حرفی که ای تلفظ میشه رو الان جلوتر میگم بهتون که کدوم حرف ای تلفظ میشه، ولی این حرف ای تلفظ میشه. پس شد آ ب س د ای. حرف بعدیمون اف هست، آ ب س د ای اف. اف بزرگ و اف کوچیک. حرف بعدی گ هست، گ بزرگ و گ کوچک. این حرف گ تلفظ میشه. پس شد آ ب س د ای اف گ. خب حرف بعدی که میخوام بگم این حرف هست که در انگلیسی H میگن به این حرف، ولی در آلمانی به این میگن ها. های بزرگ و های کوچک. این طرز تلفظ بعداً به دردمون خواهد خورد موقعی که میخوایم اسممون رو هجی کنیم، اونجایی که باید درست بتونیم این حروف رو
تلفظ کنیم و طرف مقابل که میخواد ما اسممون رو هجی کنیم، اسم ما رو یادداشت بکنه، اداره‌ای هستیم، جایی هستیم، اسممون سخته براشون، همیشه از ما میپرسن که لطفاً اسمتون رو هجی کنین و اونجاست که باید بلد باشیم درست این حروف رو تلفظ کنیم. پس شد آ ب س د ای اف گ ه. خب حرف بعدی، خب اینجاست که من توضیح دادم بهتون، حرف بعدی ما ای هست، یعنی ای تلفظ میشه و اینجوری نوشته میشه، یعنی همون آی در انگلیسی. اینجاست که فرق این حرف با این حرفی که اینجا نوشتم مشخص میشه و خیلی مهمه که اینجا این تفاوت رو بدونیم. این ای هست و این ای هست. خیلیا اینو ای میخونن و اینو آی میگن، ولی در آلمانی این ای هست و این ای. پس شد آ ب س د ای اف گ ه ای. خب حرف بعدی این حرفه که تلفظ میشه یوت. پس این در آلمانی یوت خونده میشه، یوت تلفظ میشه به عبارت دیگه، یوت بزرگ و یوت کوچک. حرف بعدیمون هست کا. کای بزرگ، کای کوچک. حرف بعدی هست ال، که اینم مثل انگلیسی تلفظ میشه ال. حرفای مثل F, L, M, N حالا میگم جلوتر. ال بزرگ و ال کوچک. حرف بعدی هست M بزرگ و M کوچک. پس شد A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M. حرف بعدی همیشه بعد از M N هست. N. N بزرگ، N کوچیک. M N. خب حرف بعدی O هست. O بزرگ، O کوچک. پس شد A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O. حرف بعدی P هست. اینو P تلفظ نمی کنیم. P مثل A, B, C, D, E. این هم میشه P. P بزرگ و P کوچک. حرف بعدی که به این شکل نوشته میشه، خب میدونیم تو انگلیسی Q تلفظ میشه و توی آلمانی به این میگن کو. کو یعنی اون یه وسط رو دیگه نمیگن، میشه کو. کیو نیست، کو. کوی بزرگ و کوی کوچک. حرف بعدی اغ هست. اغ خونده میشه، یعنی تلفظ میشه. اغ بزرگ و اغ کوچک. حرف بعدی اس هست. اس بزرگ و اس کوچک. پس شد A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S. خب حرف بعدی ت هست. تی نمیگیم، ت. ت بزرگ و ت کوچک. حرف بعدی هست، این حرف تو انگلیسی یوه ولی در آلمانی هست او. مثل او سوم شخص مفرد خودمون، او، من، تو، او. اینجوری میتونید به ذهنتون بسپرید، یعنی چون خیلی به هم نزدیکه اون وقتی تلفظ میکنید بین یو و او، به خاطر همین به همون سوم شخص مفرد خودمون تو فارسی اگر فکر کنیم راحت تر میتونیم اینو سریعتر به ذهنمون بسپریم. پس شد A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U. حرف بعدی هست. خب این حرف یکم گفتنش پیچیده است، یعنی برعکس بین
این حرفی که من الان میخوام تلفظش رو بگم و این حرفی که میخوام بگم پشت سر هم میاد. خب توی انگلیسی این هست V، این هست W، اما اینجا در آلمانی برعکس این فاو تلفظ میشه. فرق داره با افی که اینجا هست. این اف هست ولی این فاو هست. فاو میشه این حرفی که اینجا نوشتم، وی نیست این، و حرف بعدی خونده میشه و نه وی، و. پس شد فاو و. حرف بعدی هست X که X یه جور تلفظ میشه هم توی انگلیسی هم توی آلمانی. حرف بعدیمون این حرف است که این هم یه جور دیگه تلفظ میشه. این توی آلمانی میگن بهش یپسیلون. یپسیلون یعنی میخوایم وقتی کلمه رو هجی کنیم اگر این حرف توش باشه کاملا باید ادا کنیم این اسمش رو، یپسیلون. حرف بعدیمون هست ست. خب این تو انگلیسی زده ولی تو آلمانی به این میگن ست. حالا بعداً توضیح میدم کاملا ز و کاملا س نیست. ت و س رو کنار همدیگه در نظر بگیریم و ت رو باید خیلی سریع تلفظ کنید. ست یعنی مثل ست. میگن خب ستی که خودمون تو فارسی میگیم این رنگ رو با اون رنگ ست میکنید، همونو به ذهنتون بسپرید، یه ت هم اولش باید بذارید، میشه ست. ت رو باید خیلی کوچولو احساس کنن، یعنی باید بشنوه شنونده. ست. خب اینجا در واقع حروف زبان آلمانی تموم شد. یک بار دیگه با هم مرور میکنیم. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. اوکی، شما میتونید برای خودتون بعد دیدن این ویدیو خودتون میتونید که تمرین کنید طرز تلفظش رو. بیشتر تو این حروف میتونید تمرکز کنید، حروف جدیدی که یاد گرفتید، مثلا این زد نیست، ست، این ایپسیلون، ایگرگ نیست، این فاو، این و. بقیهش خب به نظر من راحت تره. اینجا هم خب به جای اینکه A بگید باید بگید آ، به جای اینکه B بگید با ای باید با A بگید ب، به جای اینکه B بگید باید بگید ب. آ، ب، س، د. بعضی حروف مشترکن مثل F، مثل M، مثل S، مثل L، مثل O. اما خب اینجا این کو هست، این پ هست، این یه جورایی نزدیک ار هست ولی ار نمیگن دقیقاً، بین ار و غ هست، اغ، اینجوری تلفظ میشه. خب این از حروف زبان آلمانیمون. در واقع جلسه اول تموم شد ولی در آخر میخوام که یه کلمه آلمانی بهتون یاد بدم. اولین کلمه و پرکاربردترین کلمه که در شروع زبان آلمانی یا هر زبان دیگه ما یاد میگیریم و اون هم کلمه سلام هست که برای ارتباط برقرار کردن در اولین مرحله ازش استفاده میکنیم. من این حروف رو پاک میکنم و تا جایی که بتونم جا داشته باشم که اون کلمه رو بهتون بگم. خب اینجا اولین کلمه‌ای که ما در شروع ارتباطمون با یک شخصی که به زبان آلمانی صحبت میکنه میتونیم ازش استفاده کنیم کلمه هالو هستش. کلمه هالو به معنی سلامه. خب میتونیم تو انگلیسی هلو میگن ولی تو آلمانی با آ نوشته میشه نه ا. هالو. هالو به معنی سلام هست. البته خب تو جلسات بعدی میگم بهتون خب کلمات دیگه هم هست ما به جای هالو میتونیم استفاده کنیم، مثل روزتون بخیر، شبتون بخیر، اگه روز باشه روز، اگه شب باشه شب، اگه صبح باشه میتونیم بگیم صبحتون بخیر. اما کلمه‌ای که معنی اصلی سلام رو میده هالو هستش. خب اینم از جلسه اول. امیدوارم که پسندیده باشین و براتون مفید بوده باشه. تا جلسه دیگه باهاتون خداحافظی میکنم. شاد و پیروز باشید.